امروز برای شما گرامیان همراهان کانال طبق معمول چند شب گذشته یکی از برنامه‌های معرفی اصطلاحاً موجوداتی که در عوالم پریان و عوالم جنیان هستند و مطمئنم خیلی از عزیزان نام این بزرگوار رو نشنیدند و امشب در مورد این بزرگوار صحبت میکنیم. ام الجن یا ام الجواهر و حالا نام هایی که خیلی نام برای ایشون گذاشتن، برای ایشون اصطلاحاً نامگذاری کردن صحبت میکنیم و در ادامه با من همراه باشید تا این بزرگواری که خیلی نقش مهمی هم در عوالم جنیان و پریان داره رو برای شما معرفی بکنم. پس با من در این بحث جالب تا انتها همراه باشید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود عرض ادب خدمت تک تک شما باشندگان، همراهان و دانش آموزان، دانش پژوهان، رهجویان در راه ماوراءالطبیعه، علوم غریبه، علوم خفیه و هرچه از این مطالب هست. امیدوارم که در هر کجای از گیتی هستید بدون از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید و در زیر سایه دادار پایدار و سایه پدر مادر انشالله به سلامتی گذران زندگی بکنید. یک مطلب رو بارها تکرار کردم، اون هم این است که اگر میخواید دریچه های عوالم غیب، دریچه های خوشبختی براتون باز بشه، به بزرگترهاتون، به پدر مادرتون خدمت بکنید. عزیزان این صحبت من نیست، این در تمام کتاب‌های مقدس و از جمله قرآن اومده و بالوالدین احسانا. در قدیم الایام نیاکان ما این مطلب جایگاه اول داشت، متاسفانه امروز این مقداری کم رنگ شده. ما بکوشیم که دوباره این راه نیک و درست رو سرلوحه بکنیم. خب امروز خدمت شما عرض بکنم با توجه به اینکه خب مطالبی رو من گذاشتم، شاید بعضی ها رو عزیزان زیاد نامشون رو شنیده باشن، مانند پادشاهان هفته، اما یه سری مطالب هم گذاشتم که نامهاشون رو خیلی عزیزان کم شنیدن و شاید براشون خیلی خیلی جذاب باشه. یکیش همین بزرگوار هست، جناب ام الجن یا ام الجواهر یا استاذ الجن یا البته استاذه، چون ایشون مادر هستن و حالا از این اسمای بیشتر و همین ام الجن و ام الجواهر نامگذاری شده و میشناسن. حالا عزیزانی که شاید اصطلاحاً بیشتر در این ایران نه، بیشتر در کشورهای عربی و اینها هستن، بیشتر نام شاید این عزیز بزرگوار رو شنیده باشن. حالا ایشون چه هست، چی کار میکنه و کجا هست رو بهتون توضیح میدم. عزیزان و دوستان، شما میدونید که حتما اصطلاحاً در به اصطلاح قصر پادشاهان، بچه های پادشاه، فرزندان پادشاهان، اصطلاحاً پادشاه دارای معلم های خاصی بوده. هر بچه یه معلمی داشته، بالاخره معلم حالا مثلا زبان انگلیسی بوده، معلم فن اخلاق بوده، معلم فن این بوده، معلم فن اون بوده و معلم های خصوصی داشتند که معلم ها بهشون درس هایی رو میدادند و اونها رو مثلا معلمی بوده که درس جنگ میداده به فرزند مثلا پادشاه، معلمی بوده که درس کیاست میداده، معلمی بوده که درس پادشاهی چگونه پادشاه شویم و اینها میداده و اینگونه اونها رو آماده میکرده برای جانشینی و این مطالب. حالا ام الجن دقیقاً نقشش به این صورت هست. ام الجن دوستان یک معلم که نه، میشود گفت که یک راهبر است، یک راهبر هست. حالا معلم فقط نمیشه گفت، یک راهبر هست، یک فردی با سن بسیار بالا که اصطلاحاً یک راهبر کهنسال هست. برای کی؟ برای فرزندان پادشاهان. ایشون درجهش بسیار بسیار بالاست.
یعنی در سرزمین پریان، حالا ام الجن نسبت میدن یا ام الجواهر، به خاطر اینکه مثلا نمیتونن بگن ام الپری. ایشون اصلا کارش در درگاه پادشاهان پری هست و اصطلاحاً شاه پریان رو، فرزندان اصطلاحاً دختر شاه پریان رو به بلوغ اخلاقی، بلوغ اصطلاحاً ملکه بودن، درس‌های از این قبیل میرساند. ایشون کارشون این هست که شاه پریان، شاه سرزمین پریان، حالا کجا هست این شاه سرزمین پریان رو هم در ادامه بهتون میگم که این اصلا جایگاه این بزرگوار کجا هست و منطقهش رو بهش چی معروف هست. وقتی که دختران پادشاه میرسن به اون بلوغی که میخوان ازدواج بکنن و رسم و رسوم ملکه شدن رو، میدونید که در سرزمین پریان شاه پریان هم به پادشاهی میرسن، یعنی فقط آقایان نیستن که در اونجا پادشاهی، ما شاه ملکه داریم که ملکه هست و پری هست و این در سرزمین پریان بسیار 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 نمود داره. این ام الجن این دخترها رو که برگزیده هستند و اصطلاحاً به بلوغ این حالت میخوان برسن، این ام الجن بهشون درس میده. چه درسی؟ درس کیاست. چه درسی؟ درس مثلا شویداری، چون میدونید اینا مثل آدم هستن دیگه، اینها در سرزمین خودشون یک سری بایده ها نبایده ها دارن، اینها باید به بلوغ برسن، اینها باید بفهمن، اونها برعکس ما مثلا معلمان آنچنانی ندارن. ام الجن یا ام الجواهر معلم یا استادی است که بیش از 300 نوع علم دارد عزیزان، بیش از 300 نوع علم. یعنی ایشون دختران پادشاه اینا رو که میارن از هر نوع علمی به اینها میده. حالا بهتون میگم در ادامه که چه چیزهایی رو. اگر میبینید عزیزان این کانال براتون کانال اصطلاحاً شاید خوبی باشه و شاید براتون مطالبی داشته باشه که نو باشه یا مطالب درستی داره، اون عزیزانی که تا حالا سابسکرایب نکردن سابسکرایب بکنن، خوشحال میشیم، حمایت بکنن کانال رو. و عزیزانی هم که حالا با ما هستن برای اینکه این کانال رشد بکنه عزیزان و در الگوریتم بره بالاتر، ما هم یه انرژی بگیریم از شما که حمایت میشیم و برنامه ها رو بتونید ادامه بدیم، ابتدا 2 کامنت انگلیسی بگذارید همین اسائه و بعد هم لایک رو بزنید. اون عزیزانی هم که سابسکرایب نکردن سابسکرایب بکنن و این زنگوله رو بزنن و بذارن روی همه که هر برنامه لایو یا برنامه جدید گذاشتیم اولین نفری باشید که در جریان قرار میگیرید. عزیزان این کانال هیچ اسپانسر مالی هم نداره. اون عزیزانی که استطاعت دارن میتونن به کانال کمک کنن برای اینکه بار مالی کانال هم از ما کم بشه. چند راه داره. اولین و ساده ترین راه برای هر عزیزی که در این کانال میاد برنامه رو میبینه، چند تبلیغ بر روی برنامه میاد، این تبلیغ ها رو میتونه نگاه بکنه و حداقل تا 30 ثانیه رد نکنه تبلیغ رو. و بقیه عزیزانی هم که میتونن، مانند عزیزانی که حالا کمک میکنند از خارج از کشور از طریق لینک پیپلی که بر روی کانال میاد، و اون عزیزانی که داخل هستن و استطاعت دارن میتونن از شماره کارتی که در کانال تلگرامی ما هست این کار رو انجام بدن که سهیم باشیم در این کار که بتونیم بیشتر برای عزیزان مطالب درست رو ارائه بدیم. عزیزان وقتی این کانال بره بالا و در الگوریتم با لایک و کامنت و حمایت شما بیاد بالا و الگوریتم ببینه کانال رو شما حمایت میکنید، در دسترس خیلی عزیزان قرار میدی که اون عزیزانی که متاسفانه به کانال های تاریک دارن جذب میشن و میافتن توی چاه و از ندانم کاری مثل پروانه میمونن، تازه از پیله در میاد و میشینه روی گل گوشتخوار. وقتی این کانال هایی که ما حالا سعی میکنیم در درست یا اطلاعات درست رو بدیم در جلوی دسته عزیزان باشه، این عزیزان هم اصطلاحاً مطالب درست رو یاد میگیرن و این ناشی از حمایت شما عزیزانه و من پیشاپیش سپاسگزارم از همه بزرگواران. با شیر کردنتون با حمایت کانال میتونید این کانال رو ببرید بالاتر. و اما چه کسانی اصطلاحاً دخترانشون میتونن در زیر اصطلاحاً دست ام الجن
پرورش پیدا بکنند. خب هر کسی میدونید که سرزمین پریان یا سرزمین جنیان طوایف هست و این طایفه ها میان همجور قبیله و اینها میان بزرگتر میشن تا مثلا مانند گذشته که ما ساتراپی داشتیم و مثلا میگفتن آقا ایالت، الان هم داریم دیگه، مثلا در ایالات متحده میگن مثلا ایالت مثلا میشیگان، ایالت مثلا نوادا، ایالت ایکس وای زد. اینجا همین به همین صورت هست. پادشاه ها از پادشاه جز با تاج‌های کوچولو میره بالا و تا پادشاهان میرسه. این ام‌الجن چه پادشاه‌های چه بچه‌های پادشاهی رو درس میده. نگاه بکنید عزیزان، ام‌الجن تا 4 طبقه از وزرا و اونهایی که در اصطلاحاً پادشاه در دیوان پادشاه هستند و کار دیوانی میکنند و همچنین دخترهای وزرای پادشاه. شما میدونید که اونها هم پادشاهاشون وزیر دارن. شاید در دعوات دیده باشید که یک پادشاهی که میاد دوربرش 2 تا یا 3 تا وزیر واسطه. این ام‌الجن فقط اینها رو درس میده. هر کسی نمیتونه بچهش رو، دخترش رو بفرسته برای ام‌الجن که بیاد اونجا مثلا درس کیاست و ریاست و اینها ببینه. بعد جای جالبترش اینجاست که ام‌الجن اونها رو نه تنها درس میده بلکه وظیفه به شوهر اصطلاحاً رساندن اینها رو هم داره. یعنی ایشون میتونه تعیین بکنه که کدوم پادشاه فرزند پسر کدوم پادشاه با فرزند مثلا دختر کدوم مثلا پادشاه ازدواج بکنه یا کدوم دختر مثلا به عقد فلان پسر پادشاه در بیاد. این از یکی از وظایفی که اصطلاحاً در مورد ام‌الجن در دست و بالش هست. یکی از چیزهایی که ام‌الجن بسیار در اون قدرتمنده علم کیمیاست عزیزان. علم کیمیا یکی از قدرت‌های بسیار بسیار عجیب ام‌الجن. حتی بعضی ها میگویند که اون عنصر حیات یا اصطلاحاً آب الحیوان رو داره. یعنی عنصر حیات، اون چیزی که امروزها خدمت شما عرض کنم پودری که میگن در مصر گذشته استفاده میکردن برای اینکه جاودانه بکنه و سن انسانها رو بالا ببره و این مسائل که بهش مفکات هم میگن، شاید شنیده باشید و اینها. یکی از اون علومی که ایشون داره، این ام‌الجن داره، البته به واسطه این که خیلی خیلی قدرتمند هست که بماند وقتی شما با ام‌الجن ملاقات میکنید میتونید از عالمان درگاه او هم، کسانی که از زیر دست او درس گرفتن هم میتونید در علومش استفاده بکنید. و اما این رو بهتون بگم عزیزان، من این چیزهایی رو که در این کانال میذارم فقط جهت آگاهی است. یکی از دوستان اومد گفت که شما چرا از ائمه فقط صحبت نمی کنید، از دعای جوشن کبیر؟ تو عزیز من اینجا کانالم کانال مسجد نیست. اینجا کانال ما کانال ماوراءالطبیعه است، علوم غریبه است. ما بخوایم اگر که بریم دنبال فقط نمیدونم اصطلاحاً ائمه اطهار یا مثلا اینجا فقط از ائمه، باید این رو خط بزنیم، اینجا رو بنویسیم کانال حوزه علمیه. چرا؟ به خاطر اینکه ما دیگه نمیتونیم از ماوراءالطبیعه حرف بزنیم دیگه. اینها ماوراءالطبیعه است، چه بخوایم چه نخوایم، اینها عضوی از ماوراءالطبیعه هستن و باید اینها رو درستش رو بگیم. وگرنه عزیزان اینجا یاد نگیرن میرن یه جای دیگه یه چیز غلط رو یاد میگیرن، به 4 تا دستور غلط‌تر از اون هم میرن جلو پاشون میذارن، میرن توی چاهی میافتن که دیگه نمیتونن ازش در بیان. پس ما سعی کردیم مطالب درست رو بگذاریم و فقط برای آگاهی. مطلبی که اینجا هست، ایشون در 2 دستور اصطلاحاً دعوت می شود. البته خودشون هیچ تسخیری اینها ندارند، این رو من به شما بگم. هر کی هم اومد مثلا فردا بیاد روی کلیپ من بگه آقا مثلا تا دیروز نمیدونست ام‌الجن کی، حالا بیاد بگه آقا ام‌الجن میشه دستورش تسخیرش اینها رو بذارید، اینها چیز درستی نیست. ولی دعوت میشن. زمانی که شما ایشون رو دعوت بکنید بعد از 241 روز، یعنی 241 روز ایشون چلهشون طول میکشه و حالا شرایطی داره که من با شرایطش کاری ندارم و نمیگم همینجا، اصلا این کار هر کسی هم نیست، گرچه که ایشون با انسان اصل الفتش بسیار زیاده، چون اصطلاحا میگم ام الجواهر، به خاطر اینکه از بس مهربان هست ایشون
و فن بیان بلده، فن روابط عمومی بلده، همه اینها رو ایشون خودش درس میده و همه اون پادشاهان و اینها رو ایشون درس میده. اما چیزی که هست عزیزان، بعد از این که ایشون دعوت شد اومد، ایشون بر تختی مرصع و اصطلاحاً تختی که 4 پایه از اصطلاحاً یاقوت و زمرد داره و گاهن هم ممکنه که زمانی که تشریف میاره در دستش ماری به شکل اژدها باشه که دور ایشون پیچیده و زمانی که میاد قبل از اون دسته دخترهای پادشاه ها تشریف میارن، پریان، و ایشون رو بعد از این که یک سری شما با یک عده زیارت کردید، ایشون خودش هم تشریف میاره و در اون چله حالا ممکن اتفاقاتی بیفته. اما یکی از مهمترین خصوصیاتی که ایشون داره دادن یک خاتم هست که من خاتمش رو نمیگم چی هست و که فردا بیان باز یک عده متاسفانه این رو بردارن و داستان درست بکنن. هر کی این خاتم رو گفت قبول نکنید. این یه خاتمی میده و خاتمش رو هم با یک دستی میده که من نمیگم الان کدوم دست چپ و راست به چیه و به اصطلاح بعد از اون شما باید طلسمی رو بزنید بر روی یک کیسه که این به اصطلاح خاتم رو در این کیسه بگذارید و با اون طلسم موم کنید درش رو و اون خاتم به نشانه عهد شما و او به اصطلاح داده میشه به شما. ایشون در زمانی که تشریف میاره برای شما یکی از اون دخترهای زیبا جمال رو به عنوان اصطلاحاً عهد و قوت بین شما و او براتون میگذاره که اصلاً توصیه نمیشه اینجور چیزها برای هیچ کس که خدای نکرده، چون من بارها گفتم که شاه پریان با انسانها فکر نکنید که اینها مهربان هستن، اینها نه، پریها با انسانها اونقدری الفت ندارن که مثلا جنیان اینها هستن. اینی که میبینید جناب عبدالقادر گفتم بسیار مهربان، اینها پریان مسلمان هستن. ضمناً این جناب ام الجن بر تمامی ادیان، زبانهای گم شده، ناشناخته و همه اینها ایشون وارده و همه اینها رو میدانه. بعد که میاد یک خاتم به شما میده، یک چیز دیگه هم در یک حالت شیشه مانند در یک جعبه‌ای به شما میده که اون عنصری از یک چیز کیمیاست که به شما میده و نشان عهد ایشون هم اون خاتمی هست که به شما میده و عرض کردم در یک کیسه میگذارید و اون کیسه رو مهر و موم میکنید و به شما هم ممکنه بگه کیسه رو ببر در کجا بگذار یا در کجا نگهدار، که باید اون کیسه و اون انگشتر در جایی نباشه که چشم هیچ فردی بر او بیفته. و زمانی که ایشون میره به شما یک دستور میده، همون جور که همه دستورها به این صورت هست که برای شما میگن سری بعد اگر مثلا میخواید ما رو دعوت بکنید به چه صورت هست. دیگه از اون زمان به بعد جناب ام الجن هیچ وقت خودش برای شما نخواهد آمد، برای شما یک مأمور یا 3 مأمور رو میگمارد که اونها هر کدوم در مثلا چند 10 نوع علم مسلط هستند و اونها با توجه به تفویضی که این جناب ام الجواهر یا ام الجن میکنه برای شما کار انجام میدن. و باز هم توصیه میکنم عزیزان دوستان دنبال مسائل نرید. این مسائل اونقدر که میبینید اینجا شیرینه یا مثلا جای دیگه براتون آب و تاب میدن، به این صورت نیست. این مسائل بسیار بسیار سخته، طاقت فرساست و من اولین چیز و آخرین چیزی که برام مهم هست سلامت زندگی شماست، پاکی زندگی شماست، به خطر نیفتادن زندگی شماست. و اونایی هم که میگن که شما دستورات میذارید دیگران آلوده میکنید، خداوند همه اون رو هدایت بکنه. دوستان کانال رو حمایت بکنید بلکه کانال بره بالاتر با حمایت های شما، با کامنت های زیاد شما، با لایک های زیاد شما، با حمایت شما از کانال، حالا مالی و همین مسائلی که گفتم. سپاسگزار میشم که شیر بکنید برنامه ما رو برای دیگران در کانال های مثل واتساپ و تلگرام و اینها و حمایت بکنید. این کانال خودتون هست و ما هم انشالله بتونیم این کانال رو ادامه بدیم و برنامه رو ادامه بدیم
در پناه دادار پایدار باشید. دیگر برنامه‌های همین پلیلیست اصطلاحاً واقعیات ماورا و تسخیرات رو هم برید حتما نگاه بکنید، برنامه‌های جالبی هست. تا برنامه و تا زمان دعای دیگر، دادار پایدار یار رو یاور شما.